سلام و شب روزتون خوش. این دفعه رسما وقت مقدمه چینی و معارفه نداریم چون تعداد ژانرایی که تو این ویدیو بعد راجع بهشون حرف بزنیم خیلی بیشتر از قبلی است. کلا برنامه اینه که من اول خیلی خلاصه میگم منظور از مکانیک چیه و بعدش میریم تو کار مثال زدن. اگه ویدیوهای قبلی رو ندیدید این اولین و آخرین هشدارتون بود. این ویدیوی چهارمه. اگه ژانری به ذهنتون میرسه که من راجع بهش تو این ویدیو حرف نزدم، ویدیوهای دیگه رو چک کنید. شاید پیداش کردید. شاید هم تو ویدیوهای بعدی باشه. اوکی، وقت نداریم. برو که رفتیم. مکانیک بازی، یا شاید به فارسی درست‌تر باشه بگیم مکانیزم‌های بازی، ساختار قواعد و کلاً کارهایی که در کنترل بازیکن قرار داره. به عبارت دیگه همه رفتارهای بازیکن و بازخوردی که بازی به صورت متقابل انجام میده است. مثلا یه بازی میتونه مکانیک پریدن، شلیک کردن، شنا کردن و یا خیلی چیزای دیگر رو داشته باشه. چه کلی و چه جزئی، مکانیک اسم جمع همه رفتارهای ساختاردار توی یه بازیه. متوجه شدین؟ اگه نشدیم ما مثال جا میفته حالا. ولی قبل از اینکه بیشتر از این جلو بریم یه نکته خیلی مهم. همه مکانیکای دنیا ژانر به حساب نمیان. یعنی مثلا ژانری به اسم شنا کننده نداریم. ژانرایی که اینجا مطرح میشه درسته که مکانیکی هستن ولی دو تا پارامتر مهم دیگه هم دارن. یکی اینکه مکانیک اصلی یا هسته‌ای هستن. یعنی بخش اصلی تجربه یه بازی رو توصیف میکنن. و دو، اثرشون خیلی زیاد وجود داره و میشه تعداد قابل توجهی بازی رو باهاشون دسته‌بندی کرد. مثلا یعنی یه بازی میتونه شلیک کردن داشته باشه ولی شوتر نباشه، چون مکانیک اصلی بازی شلیک کردن نیست. و یا مکانیک پاسپورت مهر کردن انقدر رایج نیست که براش یه ژانر تعریف کنیم. خب الان می‌خوایم شروع کنیم به مطرح کردن ژانرهای مکانیکی. بازم میگم اینقدر ژانرهای مکانیکی زیادن که واقعا شک دارم تونسته باشم همه ژانرهای مکانیکی دنیا رو براتون پیدا کرده باشم. ولی بدونید که تا همینجاشم خیلی گشتم و واقعا سعی کردم چیزی رو از قلم نندازم. بازم اینجا دوباره یادآوری می‌کنم که بیشتر ژانرها تعریف‌های خیلی سفت و محکمی ندارن و بیشتر تعریف‌ها حسیه، نه دو تا چهار تایی. سر خیلی‌هاشون هم تازه علما اختلاف دارن. خب برو که رفتیم. ماریو اورجینال رو که یادتونه. کل هنرش این بود که به سمت راست حرکت می‌کرد و میپرید. به بازیایی که پریدن مکانیک اصلیشونه میگن پلتفرمر یا سکونوردی. سکو بازی؟ بابا پلتفرم گیم که بهش نمیگیم، میگیم پلتفرمر گیم. سکونوردی، همین که گفتم. بازی این سبک خیلی زیادن، چه جدید و چه قدیمی. مثالای محبوب من توی قدیمی‌ها علایالدین و شیرشاه سگا هستن، تو نسل جدید سلست بی بدیله. بازیای سبک پلتفرمر به بعد سوم هم البته راه پیدا کردن. مثالای معروفی که ممکنه بشناسید کرش بندیکوت و ماریو 64. یه مثال مدرن ترش هم میشه ماریو آدیسی. از وقتی بازی پلتفرمر سه بعدی رایج شدن، بیشتر وقتا دیگه هدف بازی صرفا رسیدن به تای مرحله نیست. یکی از هدفهای بازی جمع کردن یه خروار خرت و پرت مختلفه. به این بازیایی که یکی از مکانیک اصلیشون جمع کردن و پیدا کردن تعداد زیادی چیز و میزه میگن کلکتاتون. کلمه‌ای که حاصل پیوند زدن کلمه کلکت به معنی جمع کردن و کلمه ماراتونه. مثالای این سبک خیلی زیادن. من خودم از همه بیشتر سایکوناس رو دوست دارم، ولی از کلاسیک‌ها بازیای بنجو کازویی و سپایرو رو شاید سراغ داشته باشید. از اخیرترها هم هتین تایم عالیه. حالا که بحث بازیای سه بعدیه، این سبک رو هم بگم که میدونم یه سریا دارن بالبال میزنن که من اینو بگم. شوتر اسم کلی بازیای تفنگیه. میتونن اول شخص باشن یا سوم شخص. به اول شخصش میگیم فرست پرسن شوتر یا مخففش FPS. به سوم شخصش میگیم ثرد پرسن شوتر یا TPS. مثال از این بازی‌ها مثل ریگ ریخته، کانتر، کال آف دیوتی، بتلفیلد، خلاص هر کی از ننش قرض کرده رفته یه شوتر ساخته. بازی‌های شوت ماپی زیرگروه اصلی سبک شوتر هستن که مشخصاً دو بعدی هستن و توشون معمولاً سرعت حرکت گوله‌ها خیلی پایین‌تر از واقعیته. نشونه گرفتن و جا خالی دادن تو این مدل بازی‌ها راحت‌تره. جون محدود داشتن از مکانیک‌های رایج این سبک و خلاصه سرعت عمل نشون دادن ولی عصبانی نشدن توشون خیلی بازی این سبکی که من خیلی دوست دارم کاپهد. سبک بولت هل یه زیرگروه از شوت ماپاست که یه خورده رم کرده. تو این مدل بازی‌ها تعداد گوله‌های روی صفحه وحشتناک زیاده. برای همینه که بهشون میگیم جهنم گوله. بازی‌های این سبکی معمولا خیلی سختن. حداقل برای من که خیلی سختن و شایداً وابسته به عکس‌العمل نشون دادن در کسری از ثانیه و پیش‌بینی حرکت هزار تا چیز مختلف در آن واحده. بازی این سبکی که من دارم اینجا میتونم نشونتون بدم اسمش از انتر د گانجن. مالتی پلییر آنلاین بتل ارینا یا همون موبا، بازی‌های میدون. آخه موبا بازی می‌کنی؟ بیا کنار بابا، این کار تو نیست، اینو من خودم توضیح میدم بهش. موبا مخفف مالتی پلییر آنلاین بتل آرینا یا همون میدان نبرد چند نفره آنلاینه. بازی‌های موبا بازی‌های تیمی هستن که معمولاً هدفشون از بین بردن ساختمون اصلی دشمنه. معمولاً دو گروه که کمپ هر کدوم اینور اونور نقشه هستن علیه هم مبارزه میکنن و کمپ هر تیم هر چند مدت یه بار یه تعداد موجود رو برای کمک بازیکن‌های خودی میفرسته. اولین بازی شناخته شده از این سبک یکی از مودهای بازی استارکرافت 1 بوده به اسم ایون آف استرایف. چند سال بعد یه مود بازی وارکرافت 3 به اسم دوتا یا همون دیفنس آف دی این سبک رو به شدت محبوب کرد.
البته قبل از دوتا مادهای پرطرفدار دیگه‌ای هم بودن، مثل دیدی جاجمنت و دیدی اکستریم، که اگه هم سن و سالای ما هستین و قبلا تو گیم نت زیاد بازی می‌کردین باید براتون خیلی نوستالژی باشه. ولی خب در نهایت توی این مپ‌ها دوتا موندگار شد. در حال حاضر دوتا 2 و لیگ آف لجندز جزو بازی سرآمد این سبک هستن و البته توی بازی پرطرفدار این سبک میشه به هیروز آف د استورم هم اشاره کرد. تاور دیفنس، مثلا بازی پلن وس زامبیز. خیلی خوب دیگه بابا، موبا رو گفتی دیگه، دست بردار نیستی دیگه. دیفنس هم بگم دیگه. بابا ویدیوی منه، پاشو ببینم. خوشش اومده. خطشو بگم. خوشش اومده، پاشو. باش. خب ببخشید من برگشتم. کجا بودیم؟ آها. تو ویدیوی بازی چیست بازیای تاور دیفنس رو دیدین. اونجا ترجمهش کردیم به دفاعی برجکی. تو این بازی هدف اینه که نذاریم دشمن به مقصد برسه و برای همین هم سر راش تا بتونیم مانع و تله میذاریم. از این نظر مثل این میمونه که یکی بوروکراسی رو تبدیل به ویدیو گیم کرده باشه. مثالاش هم زیادن. بعضی بازی‌ها کلاً این شکلیان، بعضی بازی‌ها مرحله‌هایی دارن که این شکلیان. بازی دانجن دیفندرز 2 از بازی‌های مجانی این سبکی و اگه می‌خواید میتونین امتحانش کنین. درست مثل بازی‌های سبک شوتر، بازی‌های بزن هم خیلی سال رواج دارن. با اینکه معنی فایتینگ دعوا کردنه، بازی‌های این سبک مشخصاً به دعواهای تن به تن و رقابتی گفته میشه. من این سبکو خیلی دوست ندارم و تنها بازی که ازش دارم اینه. اینجاستس گادز امانگ اس. اینم به عشق بتمن دارم و از اینم البته خوشم نیومد. تکن، مورتال کامبت، استریت فایتر از معروف‌ترین بازی‌های این سبک هستن. بعدی یه سبک مشابه ولی کاملا متفاوت، سبک بیت ام آپه که من ترجمهش میکنم به بگیر و بزن. تو این بازی ها کاراکتر شما باید با یه خروار دشمن روبرو بشه. برخلاف سبک قبلی ها اینا معمولا داستان و مرحله دارن. همسن و سالای من بازی شورش در شهر رو یادشونه. اسم واقعیش هست استریتس اف ریج یا خیابان‌های خشم. الان شماره 4ش هم اومده و این شکلیه. مدل سه‌بعدی اینا هم هست. بازیایی که یه تنه توشون با چندین نفر در فضای سه‌بعدی می‌جنگیم. مثل اسپایدرمن پلی استیشن یا بازی‌های بتمن آرکام. نمیدونم در جریان هستیم، من یه علاقه مختصری به بتمن دارم، گفته بودم اینو. حالا همین سبک بیت ام آپو بگیر و یه شمشیر بده دستش، میشه سبک هک اند اسلش. بازیای این سبکی که من بزن و ببر ترجمهش میکنم در عمل مثل بازیای بزن عادی ان، با این تفاوت که خونریزی بیشتری دارن و سرعت عملشون هم بالاتره. از مثالای بارز این سبک سری بازیای دیول می کرای است که از کفر ابلیس هم معروف ترن. بازیای این سبک هم باز دو بعدی و سه بعدی دارن، ضرب و آهنگشون معمولا خیلی سریع و معمولا احساس قدرت به بازیکن میدن. نقطه مقابل بازی‌های بزنی بازی‌های نوبتی ان. این مکانیک با همه جور ژانرهای دیگه معمولاً مخلوط میشه و زیرگروهای جدید بهشون اضافه میکنه. سرعت عمل تو بازی‌های نوبتی معمولاً یا اصلاً دخیل نیست یا کمتر اهمیت داره. بنابراین بازی‌های این مدلی معمولاً فکری ترن. تو ویدیوی بعدی راجع به بازی‌های استراتژیکی نوبتی و غیر نوبتی صحبت خواهیم کرد. ولی بجز بازی‌های استراتژیکی، از نوبتی بودن در شیوه مبارزه و بازی‌های پازلی هم خیلی استفاده میشه. این بازی اینتو د بریچ یکی از شاهکارهای بازی‌های نوبتیه که شدیداً توصیه میکنم. مخفف رول پلیینگ گیمز به معنی بازی‌های نقش بازی کردنی، بازی‌های سبک RPG بازی‌هایی هستن که در درجه اول شما قرار خودتون رو جای کاراکتر یا کاراکترهایی که کنترل می‌کنید قرار بدید و در درجه دوم معمولاً یه سری ویژگی‌های خاص دارن و شما این ویژگی‌ها رو در طول بازی تقویت می‌کنید. این چیزی که الان تعریف کردم بازم معمولاً یه مکانیکیه در کنار مکانیک‌های دیگه. یعنی این مکانیک به تنهایی به درد نمی‌خوره و در کنار مکانیک‌های دیگه معنی دار میشه. مثلا بازی این سبکی میتونه به سبک قبلی یعنی نوبتی هم تعلق داشته باشه. این بازی که الان دارید می‌بینید اسمش هست دارکست دانجن، یه مثال از هر دو تای این سبکاست که بهش میگن ترن بیسد RPG یا نقش بازی کردنی نوبتی. دو تا زیرگروه خیلی معروف دیگه از بازی‌های RPG، JRPG و WRPG به معنی RPG‌های ژاپنی و RPG‌های غربی هستن. البته این هیچ ربطی به مکان ساخت این بازی‌ها نداره. یه سری تفاوت مکانیکی دارن و کلاً اختلاف نظر سر تعریف این دو تا ژانر وجود داره. من راستش حوصله هیچ کدومو ندارم. این یکی رو خودتون برید مطالعه کنید. بازی آن اپیک که اینجا دارید می‌بینید داستان یه آدم امروزیه که توی قلعه جادویی گیر افتاده. تو این بازی هر بار که بازیکن اندازه کافی تجربه کسب می‌کنه و لولش میره بالا، میتونه جون کاراکتر، قدرت استفاده از اسلحه‌های مختلف، یا درست کردن محلول‌ها رو ارتقا بده. در واقع این بازی داره به بازی اصلی بنیانگذار این سبک هم ادای احترام میکنه. Dungeons and Dragons یا ترجمه می‌کنیم سیاه‌چال‌ها و اژدهاها. یه بازی غیر دیجیتالی و حضوری که همه بنیانگذار این سبک میدوننش. بازی‌های پوینت اند کلیک بازیایی هستن که همه کاراشون از طریق موس را میفته. یعنی کلیک می‌کنی تا به کاراکترت بگی کدوم بری برو یا از چی استفاده کن و چه کار بکن. خلاصه موس توشون همه کار است. از مثال‌ها شاید بازی پات پات رو بچگیاتون دیده باشید. همه کارهایی که تو این بازی میشه کرد از طریق کلیک کردن موس اتفاق میفته. یه بازی دیگه هم هست که ما قبلا زیاد راجع بهش حرف زدیم. هلو. یه زیرگروه مهم بازی‌های پوینت اند کلیک بازی‌های اشیاء پنهان یا هیدن آبجکت هستن. تو اینا بازیکن معمولا با یه لیستی از چیزایی که باید پیدا کنه طرف و یه منظره کاملا آشفته که تو شطور با بارش گم میشه. بعضی از ماها تو این سبک استادیم چون حالت عادی اتاقمون هم این شکلیه. بازی‌های این سبک خاص خیلی زیادن. اونایی که من پیشنهاد میکنم بازی درنده باسکرویل شرلوک هولمز و بازی دوم از سری انیگماتیسه. قبل از اینکه موس اختراع بشه بازی‌ها چاره‌ای نداشتن جز اینکه بازیکن رو وادار کنن که کارهایی که میخواد کاراکترش انجام بده رو تایپ کنه. یعنی برای اینکه مثلا کاراکترت یه جونوری رو بزنه رسما بعد تایپ می‌کردی که فلانی رو با فلان چیز بزن. بعد اگه
اشتباه تایپ می‌کردی نمیزد. به این بازی‌ها میگیم تکست بیسد یا متن نهاد. این بازی‌ها الان خیلی کمن چون بازی کردنشون یه خورده حمالیه. و البته خیلی بازیکن‌های کمی هستن که حوصله تایپ کردن و خوندن همه چیزو داشته باشن. بعضی از محبوب‌ترین بازی‌های این سبک رو به سبک پوینت اند کلیک بازسازی کردن. یکی از معروف‌ترین بازی‌های این سبکی اورگن تریل و یه مثال دیگه که من ورژن مدرن ترش رو دارم مانکی آیلند هست. الان تنها مدل بازی تایپی که میتونید پیدا کنید مثل این بازی که اسمش از اپیستوری، بازی تمرین و آموزش تایپه. این چند تا ژانر که الان میخوام بگم واقعا جای بحث داره که مکانیکیان یا محیطی. وقتی راجع به بو یا مزه حرف میزنیم خیلی زود کلمه کم میاریم و ناچار میشیم بو یا مزه چیزی رو که داریم توصیف میکنیم و در شباهتش با یه چیز دیگه برسونیم. مثلا میگیم این میوه مزه شبیه هلوئه یا این ماهی بو سگ مرده میده. پیش میاد که بعضی بازی‌ها همینقدر روی مخاطبشون تاثیر میذارن که مخاطب بازی‌های مشابه رو با اونها مقایسه میکنه. البته این به خودی خود باعث نمیشه ما از این بازی ژانر بسازیم، ولی بعضی وقتا اون بازی انقدر متفاوت و منحصر به فرد بوده که رسما اسمش جا میفته به عنوان ژانر اون بازی. معروف‌ترین بازی که در این زمینه وجود داره اسمش هست روگ. به معنی سرکش. بازی روگ مال سال 1980. همونطوری که میبینید بازی خیلی قدیمی و کلاً چیزی به اسم گرافیک نداره. با این حال شاید 10 بازی وجود دارن که از مکانیک‌های روگ الهام گرفتن. بعضیاشون دقیقاً عین مکانیک‌های روگو برداشتن، بعضیا هم در طول زمان تغییرشون دادن. مهمترین این مکانیک‌ها اینا هن. مراحل اتاقا رندوم ساخته میشن، مرگ کاراکتر بازیکن دائمی و بازی رو تموم میکنه. توی اتاقا باید بگردی دنبال ابزار و اسلحه ها که اونها هم رندوم توزیع شدن. مبارزه هم نوبتیه و محیط کل بازی خونه به خونه است. بازیایی که یه تعداد از این مکانیکا رو دارن سبک روگلایک که رسما یعنی شبه روگ رو تشکیل میدن. ولی بعضی از طرفدارای خود روگ میگن اگه یه بازی همه این مکانیکا رو نداشته باشه روگلایک نیست. اینا اسمش میذارن روگلایت که یعنی روگ رژیمی، یا روگلایک یعنی شبه روگ، یا 1001 اسم دیگه هم براش دارن. باور کنید من اینا رو از خودم در نمیارم. ملت واقعا انقدر درگیرن با خودشون که به این چیزا هم گیر میدن. هر چی که میخوان اسمشو بذارن. اینم دو تا مثال مدرن و شبه روگ: دد سلز و اسپلانکی. یه سبک دیگه که مستقیما به بازی‌های طلایه‌دارش اشاره میکنه هست مترویدوینیا. با این تفاوت که این دفعه 2 تا بازی مد نظره نه یکی. من برنامه دارم بعداً مفصل راجع به این سبک صحبت کنم، ولی خیلی سربسته بخوام بگم 2 تا بازی متروید و کسلونیا از بازی‌های وحشتناک محبوب کنسول‌های نسل قدیمی بودن که این ویژگی‌های کلی رو هر دوتاشون داشتن. 2 بعدی بودن: پیمایشگر از کنار، سکونوردی، دنیای باز، تمرکز بر گشتن و اکتشاف کردن، ساختار قفل و کلیدی، غول‌های سخت، راه‌های مخفی، پیشرفت تو بازی از طریق پیدا کردن قدرت‌های مختلف و الی آخر. درست مثل ژانر قبلی سر بعضی از اینا هم دعواست، ولی دیگه ولم کن دیگه. سالهای اخیر استقبال از این بازی‌ها به شدت زیاد شده. مهمترین و بهترین بازی‌های این سبک هالو نایت و اوریان که همونطوری که اشاره شد بعداً مفصل‌تر راجع بهشون صحبت می‌کنیم. دست آخر میرسیم به بازیایی که مکانیک اصلیشون بازی نکردنه. بازی‌های بیکاری یا آیدل گیمز. بازی‌های سبک آیدل این مدلیان که معمولاً یه کاری رو میذاری انجام میشه و میری. در طول مدتی که بازی نمی‌کنی بازی خودش برای خودش پیشرفت میکنه. یعنی مثلا برات پول بازی در میاره یا تجربه یا جنس یا هزار تا کوفت زرمار دیگه. خلاصه با اینکه شما بازی نمی‌کنید ولی بازی یه جورایی در جریانه. این بازی‌ها رو موبایل خیلی بیشتر هستن چون معمولاً فاصله زمانی لازم برای چک کردنشون با فاصله بین دستشویی رفتن آدما مماس میشه. این مثالی که روی تصویره شاید از بانمک‌ترین بازی‌های بیکاریه که من تا به حال دیدم. اسمش هست My Singing Monsters. یه حالت خاص بازی‌های بیکاری بازیایی هستن که اوایلشون باید خیلی زحمت بکشی. یعنی کارهایی که بعداً به صورت اتوماتیک انجام میشه، اوایل بازی باید با کلیک کردن ممتد انجام بدی. بعضی وقتا تا آخرش هم همینطوری میمونه و باید هی کلیک کنی همش. به این سبک خودمونیم احمقانه میگن کلیکر. بازی‌های کلیکر معمولاً خیلی خوشگلن ولی هیچ چالشی ندارن. مثالی که میشناسم از روی اسمشه و اونم کلیکر هیروزه. خب خسته نباشید، وقت این ویدیو هم تموم شد، ولی خدا رو شکر من همه سبکایی که می‌خواستم مطرح کنم و با تون حرف زدن چپوندم توش. ویدیوی بعدی آخرین قسمت از سری ژانر بازی‌ها و راجع به جو کلی بازی‌هاست. و بعدش این کابوس ضبط و ویرایش و صداگذاری برای من تموم میشه. چون خودم از این ویدیو اگه حمایت نکنید نفرینتون می‌کنم تبدیل به بز شین. تا ویدیوی بعدی فعلا خدا نگهدار. تاور دیفنس مثلا بازی پلن وس زامبیز. بابا بی خیال دیگه، بسط دیگه. پی وی زد و تازه می‌خواستم موبا رو گفتی بس. من خیلی استریش قرار شد موبا رو بگی. به نظرم خیلی جالبه من بگم چی رو جالبه بگی؟ تو جالب متخصص موبایی به چی رو می‌خوای بگی؟ خطشو حداقل من بگم. چه فرق؟ یه خط به چه درد می‌خوره؟ پاشو یه خط ویدیوی منه، پاشو یه لایک.
خوشش اومده. یه بوس به حداقل گم شدیم بابا. حداقل استوری بگیرم همه بفهمن ما داریم ویدیو ریکورد میکنیم. منو با تو مردم هم نمیگیرن. بعد از استوری تو آسانسور کجاست؟ خیلی مهمه. تو اتاق من نشستی. همین الان استوری گذاشتم. دست سرم باید پاشی. ایو هناز همه بدونید من تو ویدیو فائزم. بابا ولم کن. پاشو ولم کن. بذار ضبط کنم.